سلام و درود، خوش اومدیم به دومین جلسه مربوط به طراحی اعضای کششی. توی این جلسه می‌خوایم بپردازیم به ضریب تأخیر برشی، اینکه چرا اصلا باید بیایم از این ضریب استفاده بکنیم و بعد از اون میپردازیم به جداولی که توی صفحه 61 تا 63 مبحث دهم اومده و اینکه چطوری ما باید بیایم این ضریب تأخیر برشی رو محاسبه بکنیم. قبل از اینکه بخوایم بپردازیم به مطالبی که توی این جلسه براتون آماده کردم، لازم هست که یکی دیگه از مراجع رو خدمتتون عرض بکنم که یک رفرنس انگلیسی هست و توی ادامه روند جلسات خودمون از اون میخوایم استفاده بکنیم. کتاب استیل دیزاین آقای ویلیام سگوی هست که ویرایش ششمش رو من همین الان توی کانال تلگرام براتون قرار دادم و میتونید علاوه بر اون مراجع فارسی که توی جلسه قبل خدمتتون معرفی کردم به اون هم دسترسی داشته باشید. خب میپردازیم به ضریب تأخیر برشی. همطور که مشاهده میکنید جداولی که توی مبحث دهم ما اومده یک سری نواقص رو به طور خاص توی شکل‌هایی که وجود داره برای ما آورده که در واقع اونها رو برای ما شکلاشو ترسیم نکرده و من کاملا در مورد اونها و اون نواقصی که مبحث دهم داره توی این جلسه براتون صحبت میکنم. تفاوت‌هایی که بین AIST 360 ویرایش 2016 و 2022 و همینطور مبحث دهم خودمون وجود داره هم براتون صحبت میکنم و مطالب رو هر قدر که جلو میره با هم دیگه تکمیل میکنیم و به یک جمع‌بندی در انتهای جلسه میرسیم که ببینیم یو رو در نهایت ما باید چطوری محاسبه بکنیم تا از طریق اون بتونیم سطح مقطع موثر خودمون رو به دستش بیاریم. قبل از اینکه بپردازیم به مطالبی که توی این جلسه می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم، یک یادآوری رو در مورد مطالب جلسه قبلی براتون می‌کنم. همونطور که براتون گفتم معیارهای طراحی ما به طور کلی توی طراحی کلیه اعضا معیار مقاومت، معیار پایداری یا همون کمانش و معیار تغییر شکل‌ها هست. معیار اصلی که توی طراحی اعضای کششی داریم همون معیار مقاومت هست که همونطور که براتون گفتم بیشتر از 90-95% حجم مطالب ما توی فصل کشش اختصاص داره به همین معیار مقاومت. خب دو تا رویکرد کلی رو داریم. همونطور که میدونید رویکرد طراحی به روش LRFD و روش ASD یا همون مقاومت مجاز. از هر کدوم از این رویکردها که ما بخوایم استفاده بکنیم تا اون معیار مقاومت خودمون رو تامین بکنیم توی طراحی اعضای کششی خودمون، به طور کلی دو تا معیار رو باید در نظر بگیریم: معیار تسلیم و معیار گسیختگی. براتون گفتم که توی معیار گسیختگی ما با سطح مقطع ناخالص اعضای خودمون سر و کار داریم، یعنی نواحی دور از ناحیه اتصال که هیچ سوراخی توی اون مقطع ما ایجاد نشده و تنشی که توی اون مقاطع وجود داره یک تنش یک نواختی هست و در واقع توی کل سطح مقطع ما به عنوان مثال موقعی که کلیه تارهای ما به FY میرسن میان ضرب در آیجی یا سطح مقطع ناخالص خودمون میکنیم تا اون نیروی مقاوم ما به دست بیاد. بعد از اون دیدیم که توی معیار گسیختگی آیین‌نامه به ما اجازه میده که اگر توی یک نواحی اطراف سوراخ‌ها یک تمرکز تنش‌هایی وجود داره، ما همچنان اون نیرویی رو که داریم اعمال میکنیم رو افزایش بدیم تا کلیه تارهای ما به FAU برسن و در ادامه میام FAU رو ضرب در AN یا مقطع خالص خودمون میکنیم تا در نهایت دو مرتبه اون نیروی مقاومه ما توی حالت معیار گسیختگی به دست بیاد. اما توی همون جلسه گذشته براتون گفتم که توی موارد خیلی نادری هست که ما توی ناحیه خارج اتصال بیایم مقاومت خودمون رو توی حالت معیار گسیختگی محاسبه بکنیم، بلکه چون که اون چیزی برای ما بحرانی میشه که توی ناحیه اتصال اتفاق میفته. توی ناحیه اتصال یک پدیده‌ای که به وجود میاد و باهاش سر و کار داریم همین ضریب تأخیر برشی است که علت استفاده کردن از اون رو توی اسلاید بعدی براتون میگم. اما به طور کلی ما میایم ضریب تأخیر برشی خودمون رو ضرب در آی ان میکنیم تا در نهایت اون سطح مقطع خالص مؤثر داخل ناحیه اتصال برای ما به دست بیاد، ضرب در اف یو میکنیم تا در نهایت اون پی ان برای ما محاسبه بشه و بتونیم بیایم اون مقاومت مقطع خودمون رو حساب بکنیم. اما اینکه چرا در کل ما بیایم از ضریب تأخیر برشی استفاده بکنیم، اینجا براتون نوشتم که در محل اتصال اعضای کششی به علت وجود پدیده‌ای به اسم ضریب تأخیر برشی لازم است که در محاسبات به جای استفاده از سطح مقطع کل، حالا توی محاسبات مربوط به اتصالات جوشی
و یا سطح مقطع خالص که توی اتصالات پیچی برای ما معنی پیدا میکنه، بیایم و از سطح مقطع مؤثر استفاده بکنیم. این تعریفی رو که من براتون در مورد ضریب تأخیر برشی آوردم، میتونم بگم تقریبا طولانی ترین تعریفی است که تا حالا من توی پاورپوینت های خودم آوردم، به علت اهمیتش و اینکه کلمه به کلمه اون مهم است. در نواحی دورتر نسبت به محل اتصال میدانیم که توزیع تنش کششی در کل سطح مقطع به صورت یک نواخت است، مشابه همون چیزی که توی معیار تسلیم براتون گفتم. توی معیار تسلیم در نواحی دور نسبت به محل اتصال کلیه تارهای ما به FY میرسن، در نتیجه یک تنش یک نواختی داریم که میتونیم بیایم ضرب در سطح خودمون بکنیم تا در نهایت به اون PN برسیم. اتفاقی که میفته در نواحی نزدیک به محل اتصال یعنی که توزیع تنش ما به صورت غیر یک نواخت میشه. همونطور که توی این شکل میبینید هر قدر ما به ناحیه اتصال نزدیک میشیم توزیع تنش ما غیر یک نواخت‌تر میشه و برای اینکه بتونیم این غیر یک نواخت شدن توزیع تنش رو توی محاسبات خودمون در نظر بگیریم و به عبارتی با استفاده کردن از این ضریب محاسبات خودمون رو راحت تر بکنیم، میایم و این ضریب رو در نظر میگیریم. براتون نوشتم که به عبارت دیگر ضریب تأخیر بارشی ضریبی است که باعث می شود محاسبات ظرفیت کششی مقاطع همچنان ساده باقی بماند تا ما بتونیم از همون روابط بیایم دو مرتبه استفاده بکنیم. خب قطعا میدونید که یو یک ضریبی هست که ممکنه یک باشه و عموما مقدارش بیشتر از یک هست. حالا در ادامه بیشتر باهاش آشنا بشیم. این یکی از دلایلی هست که حالا ما میایم از ضریب تأخیر بارشی استفاده میکنیم. یک دیدگاه دیگه و یک طرز نگاه دیگه هم که ما به این قضیه میتونیم داشته باشیم، این تصویری هست که من براتون اینجا آوردم. موقعی که ما یک مقطع به عنوان مثال نبشی یا ناودونی رو میایم به یک بال مقطع آیژک یا اصلا یک تسمه اتصال میدیم به وسیله پیچ یا جوش های خودمون، وقتی که میایم اون رو تحت کشش قرار میدیم، خب میتونیم اینطوری در نظر بگیریم و به طور حسی هم میتونیم این رو بگیم که اون تنشی که توی اون بالی که متصل شده به اون مقطع دیگه، خب تنش بیشتری وجود داره و اون قسمت هایی که دورتر هستن نسبت به اون ناحیه اتصال ما تنش کمتری بهشون میرسه و در واقع تحت تاثیر تنش کششی کمتری قرار گرفتن. همین مسئله رو من اینجا براتون نوشتم. در حالتی که محل اعمال نیروی کششی که عموما ما میایم محل اعمال نیروی کششی یا مرکز سطح عضو خودمون در نظر میگیریم، با محل انتقال نیروی کششی به عضو دیگر که همون صفحه اتصال ما است دارای خروج از مرکزیت باشه، یک لنگر اضافی تولید میشه که همون لنگر اضافی در ادامه باعث یک برش اضافی توی مقطع ما میشه که در ادامه خب در نهایت باعث یک توزیع تنش غیر یک نواختی میشه و این دقیقاً چیزی است که باعث میشه توی اون مقاطعی که ما نزدیکتر هستیم به پیچا یک برشی در ابتدا رخ بده و در ادامه این برسه به بالی که متصل نیست به اون مقطع ما. من این رو براتون اینجا با این شکلی که اینجا براتون نشون میدم، حالا توی یک کاغذ من این مثال رو براتون آوردم. همونطور که دقت بکنید توی این شکل من اومدم و یک مقطع به عنوان مثلا نبشی رو در نظر گرفتم و با این کاغذ کشیدم، یک سوراخی رو داخل اون ایجاد کردم و حالا با دست خودم اومدم اون رو کشیدم. وقتی که اون کاغذ خودمون رو من شروع کردم به کشیدم، موقعی که میخواست این کاغذ جدا بشه مشاهده میکنید که یک جریان برشی در نواحی اطراف سوراخ ایجاد شده و این به صورت مورب دقیقا مشابه همین چیزی که توی همین اسلاید میبینید اتفاق افتاده و یک جریان برشی به صورت برشی نیرو انتقال پیدا کرده. به همین علت هست که ما میایم از این ضریب تأخیر برشی توی محاسبات خودمون استفاده میکنیم. در این ابتدا من براتون گفتم که در محاسبات به جای استفاده از سطح مقطع کل و یا سطح مقطع خالص میایم از سطح مقطع مؤثر استفاده میکنیم. موقع ما میایم سطح مقطع کل خودمون رو ضرب در یو میکنیم که اتصال ما جوشی باشه. خب بدیهی هست وقتی که ما اتصالمون جوشی باشه با آی جی یا کل سطح مقطع خودمون سر و کار داریم، اما موقع که اتصالمون پیچی باشه
باید بیایم آی خودمون رو ضرب در یو بکنیم تا در نهایت به اون سطح مقطع مؤثر برسیم و بعد از اون بیایم ضرب در اف یو بکنیم تا اون نیروی مقاوم برای ما به دست میاد. این دو تا رابطه‌ای که من براتون اینجا نوشتم توی ویرایش 1392 وجود داشت، اما خب به هر دلیلی توی ویرایش 1401 حذف شده که به نظرم یک گوشه توی مبحث دهم خودتون بنویسیدش حتما. خب از دوره لیسانس حتما به خاطر دارین و یک جدولی مشابه این چیزی که توی ویرایش جدید هم وجود داره رو دیدید و اون چیزی که توی محاسبه یو برای ما یک مقدار درد سرساز بود و رابطه اصلی که توی ذهن همه ما هست اینه که باید می اومدیم یک و منهای x بار الو میکردیم تا به اون مقدار یو خودمون برسیم. توی این رابطه x بار نحوه محاسبهش یک مقدار چالش برانگیز هست و تحت شرایط مختلف باید بیایم اون رو محاسبه بکنیم تا در نهایت یو ما به دست میاد. تعریفی که توی مبحث دهم توی این قسمت پایین این اسلاید وجود داره و حالا توی اسلایدهای بعدی هم من براتون این رو حالا بزرگتر آوردم یه مقدار نامفهوم هست. به همین دلیل رفتم سراغ AISC 360 کامنتریش توی ویرایش 2022 و دیدم اونجا تعریف X بار رو چی نوشته. اونجا نوشته که X بار یک فاصله عمودی هست from the connection plate، یعنی صفحه اتصال یا اون صفحه اون عضو ما تا مرکز سطح اون عضوی که تحت کشش قرار داره. حالا جلوتر این مفهوم ها و مفاهیم براتون مشخص تر میشه. گفته که به شکل CD31 مراجعه بکنید که توی همون بخش کامنتری وجود داره. در واقع ما اون فاصله که برای x بار باید در نظر بگیریم فاصله صفحه اتصال ما هست. خب بدیهی هست که بالای این مقطع آی شکل ما یک ناودونی، یک نبشی یا یک تسمه قرار میگیره و متصل میشه به این مقطع آی شکل به هر دلیل، حالا یا اتصال یک تیر به تیر بوده که حالا تحت کشش قرار گرفته، یک بادبندی بوده که ما میخواستیم حالا اون دو تا مقطع آی شکل خودمون رو توسط دو تا تسمه در بالا و پایین به هم دیگه متصلشون بکنیم. مقدار x بار فاصله اون صفحه اتصال هست تا مرکز سطح نیمه بالایی و همینطور مرکز سطح نیمه پایینی اون مقطع آی شکل ما. برای ناودونی هم دو مرتبه به همین صورت هست. ما باید بیایم مرکز سطح اون مقطع ناودونی رو به دست بیاریم و فاصلهش رو تا اون صفحه اتصال که حالا ممکنه اینجا یک تسمه پشت این ناودونی قرار گرفته باشه رو به عنوان x بار در نظر بگیریم. یک چیزی که میتونم بگم تقریبا با این تعریفی که اینجا نوشته و فکر کنم تنها حالتی است که یک مقدار متفاوت است با چیزهایی که حالا در ادامه ببینیم، موقعی هست که اون اتصال ما توی جان مقطع آی شکل برقرار شده. دو مرتبه برای نیمه سمت راست و نیمه سمت چپ جداگونه میام اون مرکز سطح اون مقطع آی شکل خودمون رو حساب میکنیم و این بار به جای اینکه حالا من یک مقدار زوم بکنم روی این شکل، به جای اینکه بیایم تا اون محل اتصال اون تسمه با جان مقطع آی شکلمون اون فاصله رو حساب بکنیم، اومده تا محور مرکزی جان مقطع اون فاصله x بار رو در نظر گرفته که حالا جلوتر باز هم در موردش صحبت میکنیم. اما به طور کلی این رو میخوام براتون بگم که x بار فاصله اون صفحه اتصال تا مرکز سطح اون مقطع ما هست که حالا در مورد مقاطعی که تقارن هندسی دارن ما باید بیایم اون رو به دو نیمه تقسیم بکنیم و برای هر نیمه به صورت جداگونه اون مرکز سطح رو حساب بکنیم. چون توی محاسبات و اون چیزی که توی ذهن آیین نامه هست اینه که اون نیروی کششی قسمت بالایی رو نیمه بالا داره تحمل میکنه و اون نیروی کششی که توی قسمت پایین داره وارد میشه رو اون نیمه بالایی داره تحملش میکنه. به همین علت میاد جداگونه این x بارها رو براشون در نظر میگیره و نسبت به محور الاستیک نمیاد این کار رو انجام بده. نکته دیگه که وجود داره در مورد L یا طول اتصال در امتداد نیرو هست. برای ما گفته که L که حالا توی این جداول استفاده شده یک تابعی هست از تعداد اون وسایل اتصال یا طول خط جوش ما. خب طول خط جوش رو جلوتر در موردش صحبت می‌کنیم که چطوری باید اون N رو توی اتصالات جوشی محاسبه بکنیم. اما توی اتصالات پیچی ما را ارجاع داده به این شکلی که
CD32 هست. توی این شکل به ما گفته که use out to out distance for L، یعنی فاصله پشت تا پشت رو باید محاسبه بکنیم به عنوان L. شاید این ابهام برای ما به وجود بیاد که آیا یعنی باید بیایم پشت پیچ اولی تا پشت پیچ آخری رو حساب بکنیم؟ نه، منظورش این بوده که شما اگر یکی از پیچاتون که حالا ابتدای اتصال هست به عنوان مثلا توی ردیف پایینی هست، اما پیچی که در انتها قرار گرفته توی ردیف بالاتر قرار گرفته، اینجا که حالا من با هایلایت قرمز دارم نشون میدم، و بیاین فاصله اون دوتا پیچ رو در نظر بگیرید. برای اطمینان از این قضیه من مراجعه کردم به کتاب آقای ویلیام سگوی و اونجا دقیقا برای ما این مطلب رو گفته. همونطور که مشاهده میکنیم توی مبحث دهم ما هم بهش اشاره نشده، گفته فاصله اولین و آخرین پیچ در اتصال و نگفته پشت تا پشت یا مرکز به مرکز. توی کتاب آقای ویلیام سگوی برای ما به طور مشخص گفته که فاصله مرکز به مرکز رو باید به عنوان اون ال خودتون توی اتصالات پیچی در نظر بگیرید و این اوت تو اوتی که گفته فاصله اولین پیچ تا آخرین پیچ هست که لازم دونستم این نکته رو هم خدمتتون عرض بکنم. میرم سراغ مطلب اصلی خودمون و اینکه اصلا ضریب تأخیر برشی رو توی این جدول 10 2 3 1 که توی مبحث دهم اومده توی حالات مختلف چطوری باید محاسبه بکنیم. این جدول رو من هر قدر جلوتر میره براتون با جزئیات بیشتر با ارائه شکل‌ها خدمتتون عرض میکنم. ردیف اولش مربوط میشه به کلیه اعضای کششی که در آنها بار به وسیله پیچ یا جوش مستقیما به کلیه اجزای مقطع منتقل میشود. این نکاتی رو که من براتون از اینجا به بعد میگم حتما سعی کنید یه گوشه‌ای توی مبحث دهم خودتون کنار همین جدول بنویسید تا موقع آزمون محاسبات همون اینها رو جلوی چشم خودتون داشته باشید تا کلیه حالاتی که ممکن هست ازشون تست بیاد رو یک جا داشته باشید و به همین ها مراجعه بکنید. خب در درجه اول باید ما به کلیه اجزا اتصال داشته باشیم. یعنی اگر ما یک مقطع آی شکل، نبشی یا ناودونی داشته باشیم باید کلیه اجزای اون، به عنوان مثلا اگر یک مقطع آی شکل داریم هم از دو تا بالش باید اتصال برقرار باشه هم از دو طرف جان تا ما بتونیم یو رو برای این مقطع آی شکل یک در نظر بگیریم. و به همین صورت برای نبشی اگر ما یک مقطع نبشی داشته باشیم یه ناودونی دو مرتبه باید به عنوان مثال فرض کنید یک ناودونی باشه، هر دو تا بال و جان ما باید اتصال براشون برقرار باشه. اما در مورد تسمه ها یک مقدار قضیه فرق داره و من حالا اون حالاتی رو که آیین نامه برای ما نیاورده رو اینجا خدمتتون عرض میکنم. اگر اتصال ما پیچی باشه و حالا دو تا تسمه رو با هم بخوایم از طریق پیچ اتصال بدیم، خب توی این حالت ساده هست دو مرتبه و یو ما برابر یک هست. اما اگر اتصال ما جوشی باشه و بخوایم یوی خودمون رو یک در نظر بگیریم یا در واقع توی این شرایط میتونیم یو رو یک در نظر بگیریم، این هست که اون تسمه ما هم به وسیله جوش‌های طولی هم عرضی متصل شده باشه یا فقط عرضی. در مورد اینکه جوش‌های ما طولی باشه در ادامه باهاتون صحبت کنم و توی اون حالت که توی قسمت 4 بهش میپردازیم یو ما دیگه یک نخواهد بود. بعد از اون میرسیم با حالت دوم که میتونم بگم مهمترین قسمت این جدول هست و اکثر سوالات از این قسمت میاد و یک تفاوتی بین مبحث دهم ما و AISC 360 وجود داره. برای ما گفته کلیه اعضای کششی به غیر از تسمه ها که تسمه ها رو من اینجا براتون گفتم، مقاطع قوطی و لوله‌ای که توی ردیف پنجم و ششم بهش میپردازه، گفته که در آنها بار به وسیله پیچ یا ترکیبی از جوش طولی و عرضی توسط قسمتی از اجزای مقطع، ببینید توی حالتی گفته بود کلیه اجزا، توی این گفته توسط قسمتی از اجزای مقطع و نه تمام آنها منتقل می شود. باید بیاین از این ردیف 2 استفاده بکنید. یو ما برابر هست با 1 منهای x بار الوم. همطور که براتون گفتم مهمترین نکته‌ای که ما اینجا داریم نحوه محاسبه x بار هست. اگر به اینجا دقت بکنین، خب اگر مقطع ما از حالات ساده تر شروع میکنن میرسن به اون اختلافایی که بین مبحث دهم و AISC وجود داره. خب طبق تعریف که ما برای x بار داشتیم می اومدیم و سطح مقطع اون عضو کششی خودمون رو تا اون محل اتصال محاسبه میکردیم و میگفتیم این x بار هست.
برای مقطع نبشی میبینیم که به همین صورت هست، برای مقطع سپری هم 2 مرتبه به همین صورت هست. حالا یک تسمه یا یک مقطع دیگه ای که اومده متصل شده به این بال سپری. و توی AIST برای ما گفته که 2 مرتبه طبق همون تعریفی که تو AIST براتون آورده بودم میاد و فاصله مرکز سطح نیمه بالایی که با حالا این نقطه چین نشون داده تا محل اتصال رو به عنوان X بار در نظر میگیره. اما اون چیزی که توی کتاب‌های مبحث دهم شما وجود داره و توی ویرایش قبلی هم حالا مشابه همین بود اما توی ویرایش جدید تغییر کرده، این هست که X بار رو برای مقاطع آی شکلی که از طریق بال تحت کشش قرار دارن اومده فاصله اون مرکز تا قسمت فوقانی اون تسمه در نظر گرفته. اما خب من مراجعه که کردم به AIST 360 دیدیم بر اساس همون چیزی که توی تعاریف اومده این X بار رو برای ما توی شکل هم نشون داده. در مورد X باری برای مقاطع آی شکلی که از طریق جان متصل شده هن، خب 2 مرتبه میان طبق همون تعریف مرکز سطح خودمون رو تا اون ناحیه اتصال بود که براتون گفتم به نوعی اینو میتونیم بگیم یک استثناء هست، آمده تا محور مرکزی جان فاصله X بار رو در نظر گرفته. این عکس و تصویری رو هم که اینجا میبینید خودتون اضافه بکنید. این رو هم مجددا از کتاب آقای سگوی براتون آوردم. مشاهده میکنید که اگر ما یک دوبل ناودونی داشته باشیم و یک حالا گاست پلیت این وجود قرار گرفته باشه، حالا به عنوان مثال اومدیم برای یک عضو بادبنده اومدیم ازش استفاده کردیم از این دوبل ناودونی و گاست پلیت خودمون، میبینیم که طبق همون تعریفی که توی ذهن ما هست اومده X بار رو نشون داده، یعنی مرکز سطح یکی از ناودونی ها تا محل اتصال یا اون وجهی که گاست پلیت ما به اون ناودونی ما متصل هست. این رو هم خب نظرتون رو توی کامنت ها در مورد این چیزی که توی AIST 360 اومده توی مقطع آی شکل و مبحث دهم خودمون برام بنویسید. اینکه نظر شما کدوم هست، اینکه AIST 360 چیز دقیق تر و درست تری رو داره ارائه میکنه یا اون چیزی که توی مبحث دهم ما اومده. بعد از اون میریم سراغ ردیف سوم. ردیف سوم گفته کلیه اعضای کششی که در آنها بار به وسیله فقط جوش ارضی و توسط قسمتی از اجزای مقطع، که باید به این 2 تا عبارت رو حالا زیرش خط بکشید، فقط جوش ارضی و قسمت از اجزا منتقل شده باشه، میتونید یه یو رو 1 در نظر بگیرید. تصویری که من برای این حالت 3 توصیه میکنم توی کتاب خودتون ترسیم بکنید این هست که یک به عنوان مثلا یک گاست پلیت رو اینجا داریم، یک مقطع ناودونی یا نبشی رو داریم که فقط توی از قسمت ارضی ما اون جوش خودمون رو برقرار کردیم. موقعی که ما بخوایم آی ای یا اون سطح مقطع مؤثر رو حساب بکنیم باید بیایم آی ای رو به عنوان مثلا ضرب در آی جی بکنیم یا آی ان خودمون بکنیم. اما نکته مهمی که وجود داره توی این حالتی که حالا شرایطش رو برای ما گفته، باید بیایم آی ان رو اون سطح مقطع قسمت یا قسمت‌های اتصال یافته در نظر بگیریم. یعنی باید بیایم این یو مساوی 1 رو ضرب در فقط و فقط این جان مقطع ناودونی خودمون یا جان اون مقطع نبشی بکنیم و این بالها رو لازم نیست توی محاسبات خودمون لحاظش بکنیم و به این ترتیب میتونیم سطح مقطع مؤثر رو برای چنین اتصالی که از طریق فقط جوش ارضی برقرار شده هم محاسبه بکنیم. میرسیم به ردیف 4 که یک ردیف جدیدی هست با یک رویکرد جدیدی که توی مبحث دهم اضافه شده که خب قبلا هم داشتیم اما اینجا یک مقدار تکمیل تر شده. توی ورق‌ها تسمه‌های کششی، نبشی‌ها، ناودونی‌ها و مقاطع آی شکل که حالا من شکلش رو اینجا براتون میارم و میبینید که پلیت یا کانکتید المنت ما که میتونه تعریفش بشه همون تسمه‌های کششی یا اون نبشی‌ها، ناودونی‌ها و مقاطع ما، که من اینجا این شکل به عنوان مثلا یک مقطع نبشی رو براتون آوردم و مشاهده میکنید که این جوشی رو که اومدن اعمال کردن برای اتصال اون مقطع ما، حالا توی پرانتز هم این تفاوت این شکل رو با این حالت یکی که براتون گفتم رو مشاهده بکنید. اینجا
جوش ما هم طولی و عرضی بود، توی این قسمت حالت فقط عرضی، اما اینجا ما فقط حالت طولی رو داریم که جدا میکنه حالت 4 رو از حالت 1. اصلا چرا لازم میشه ما بیایم از جوش‌های نامتقارن استفاده کنیم؟ به عنوان مثلا اون قسمت بالایی رو بیشتر جوش بدیم اما اون قسمت پایین رو کمتر جوش بدیم. همونطور که براتون گفتم و فرض آیین نامه هست اینه که ما میایم نیروی کششی رو توی محل مرکز سطح اون عضو خودمون داریم اعمال میکنیم و کلیه روابط رو بر اساس همین داریم محاسبات خودمون رو پیش میبریم. نیروی ما داره به مرکز سطح اعمال میشه، اما اون چیزی که داره اون رو تحمل میکنه اگر این جوشی که ما داریم اعمال میکنیم به صورت نامتقارن باشه، خب باعث میشه که یک لنگر و یک پیچشی توی اون مقطع ما اضافه بشه. برای اینکه مرکز سطح اون اتصالات ما که در واقع همون جوش ها هست با اون محل نیروی کششی ما یکسان باشه و روی هم بیفته و در واقع اون لنگر پیچشی ایجاد نشه، ما میایم و از جوش‌های نامتقارن استفاده میکنیم. اما اینکه رابطه ما چرا اینجا به این حالت به دست اومده رو من ترجیح میدم در مورد اون آقای دکتر ابوذر اصغری با یک تعبیر و تفسیر خیلی جامع و کاملی در مورد این بند توی اون جلسه‌ای که مربوط به تغییرات مبحث دوم هست و توی کانال خودمون هم براتون قرار دادم، اون بخش از ویدیو ایشون رو من براتون قرار بدم که در مورد اثرات ضریب تأخیر برشی داخل صفحه و خارج صفحه صحبت کردم که همین الان ویدیوش رو براتون پلی میکنم و با ارائه ایشون این بند رو ترجیح میدم از زبان ایشون بشنوید. در بخش طراحی اعضای نیروکش یه اتفاقات جالبتری افتاده. نسبت به ویرایش‌های قدیمی 2 تا ضریب تأخیر برش مطرحه، هرچند به وضوح در آیین‌نامه AC 360 به اینها اشاره نمیشه، ولی عملاً من خودم تشبیه میکنم به ضریب تأخیر برش این پلین و آوت آف پلین. مثلا این ناودونی رو از سمت چپ دقت بفرمایید، یه بخشش این زائیده ها زده بیرون، من اسمش این رو میذارم خارج از صفحه. این زائیده ها باعث میشود باید نیروهاش بیاد از خط جوش رد بشود و از تأخیر برش ایجاد میکند. یکی هم خود جوش ها طولی هستند، بخشی از نیروی جان باید یه بخشش بره از بالا رد شه، یه بخشش از پایین. پس 2 تا ضریب تأخیر برش داریم، یه ضریب تأخیر برش این پلین، یه ضریب تأخیر برش آوت آف پلین. البته چه مطرح این پلین؟ زمان که فقط جوش طولی، اونم در واقع عرضی نباشد، فقط جوش طولی باشد، اون موقع 2 تا، یه U1 و U2 داریم، حاصل ضرب اینها میشود U. این جدید هست. خب قبل از اینکه بخوایم بپردازیم به حالت پنجم، ازتون میخوام که اگر هنوز توی این کانال سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدید، ویدیو رو لایک بکنید و بهترین حمایتی که از بنده میتونید بکنید این هست که اگر فکر میکنید مطالب این کانال برای دیگران هم مفید هست، این کانال رو به دوستانتون معرفی بکنید و برای حمایت بیشتر هم میتونید از طریق لینک که اینجا براتون گذاشتم و همینطور توی بخش دیسکریپشن حمایت مالی هم از این کانال انجام بدید برای خرید تجهیزاتی که می‌خوایم استفاده بکنیم برای تولید محتوا و بهبود کیفیت آموزش‌های خودمون. ممنون میشم که این کار رو هم انجام بدید. اما توی حالت پنجم در مقاطع لوله‌ای با یک ورقه اتصال هم محور برای ما صحبت کرده که نکته‌ای که برای ما وجود داره این هست که طول جوش‌ها نباید از قطر لوله کمتر باشد. شاید این تصویری که اینجا براتون کشیده یک مقدار مبهم باشه و اینکه اصلا این چه اتصالی هست. من این رو به صورت حالا یه جورایی با این کاغذها براتون مدل سازیش کردم. ما یک مقطع لوله‌ای داریم که اومدیم اون رو یک شیارهای داخل اون ایجاد کردیم تا بتونیم اون ورق گاست پلیت خودمون رو به اون متصل بکنیم و اون رو به وسیله جوش‌ها میایم متصلش میکنیم به اون مقطع لوله‌ای خودمون. توی این حالت و این چیزی که اینجا میبینید و حالا تصویرش رو به صورت 2 بعدی توی مبحث دهم برای ما آورده، یو رو گفته که از این رابطه به دستش بیارید. برای به دست آوردن یو نیاز به x بار داریم. x بار رو r ضرب در سینوس تتا تقسیم بر تتا هست که توی محاسبه این x بار باید حتما حواسمون باشه که تتا باید در حالت رادیان باشه
یعنی نه ماشین حساب خودمون رو توی حالت رادیان قرار داده باشیم و بیایم x بار رو باهاش حساب بکنیم و موقعی که میخوایم یو خودمون رو هم بیایم ضرب در IN بکنیم، محاسبه IN رو هم برای ما نگفته. IN توی این حالت برابر هست با IG منهای 2T TP که حالا مقدار T همون ضخامت لوله ما هست و TP هم ضخامت اون ورقه اتصالی، اون ورقه کاست پلیتی هست که اومده توی این مقطع دایره‌ای به نوعی وارد شده و نقش کاست پلیت رو برای ما داره بازی میکنه. بعد از اون میرسیم به ردیف ششم. ردیف ششم هم تقریبا میتونیم بگیم مشابه همون ردیف پنجم هست، منتها توی مقاطع HSS ما اومدیم اون اتصال رو برقرار کردیم. توی حالت اولش که خب خیلی راحت هست، تقریبا چیز مشابه با همین شکل هست، اما به جای مقطع دایره‌ای اومدیم از مقاطع HSS استفاده کردیم. اما گاهی اوقات هم ممکن هست که اون مقطع HSS ما وسط قرار گرفته باشه و دو تا ورق کاست پلیت ما در طرفین اون وجود داشته باشه. نکته بسیار مهمی که توی این ردیف ششم وجود داره و حتما برای خودتون بنویسید این هست که H، اون چیزی که ما به عنوان H توی این محاسبات در نظر میخوایم بگیریمش، اون ضلعی هست که موازی هست با اون ورق‌های کاست پلیت ما. همونطور که مشاهده میکنید این H اینجا موازی هست با این ورق کاست پلیت ما و به همین صورت توی این قسمت هم همینطوره. حالا توی شکل B ممکن هست این B مقدارش بیشتر از این H هست که اینجا برای ما نشون داده و شاید به ذهن ما اینطوری برسه که باید این رو به عنوان H در نظر بگیریم، اما حتما باید حواستون باشه که H اون ضلعی هست که موازی هست با اون ورق‌های کاست پلیت ما. در مورد ردیف هفتم و هشتم نکته زیاد هست و خب در موردش میخوایم مفصل صحبت بکنیم. حالت 7 و حالت 8 که حالا در ادامه براتون میارم یک حالات خاصی هستن از حالت 2 و به ما اجازه داده که حالا توی قسمت آخر بهتون میگم ما مجاز هستیم که به جای اینکه بیایم از حالت 2 بیایم یو خودمون رو استفاده بکنیم، بیایم و از این مقادیر یو که اینجا برامون ارائه کرده اگر مقدارش نسبت به اون یو ما بزرگتر هست، به جای اون بیایم از اینها استفاده بکنیم برای محاسبه یو که خب طبیعی هست هر قدر ما بتونیم یو خودمون رو بزرگتر در نظر بگیریم اون مقطع برای ما صرفه اقتصادی بیشتری داره. اما در ابتدا توی قسمت هفتم و ردیف هفتم در مورد نیمرخ‌های آی شکل و سپری صحبت شده و توی ردیف هشتم در مورد نبشی ها. در ابتدا در نیمرخ‌های آی شکل اگر اتصال ما از طریق بال باشه و حداقل 3 وسیله اتصال در هر ردیف وجود داشته باشه. منظورش از هر ردیف این هست که هر ردیفی رو که ما اینجا مشاهده می‌کنیم باید حداقل 3 تا وسیله اتصال و 3 تا پیچ وجود داشته باشه تا توی اون شرایط اگر BF ما که اون عرض بال مقطع آی شکل ما هست به D 2/3 ارتفاع کل مقطع آی شکل ما، اگر این شرایط برقرار بود یو ما برابر با 9 دهم و اگر برقرار نبود و BF ما کوچکتر از 2/3 بود یو ما میشه 85 صدم. و اگر اتصال ما از طریق جان بود و حداقل 4 وسیله اتصال، حالا اینجا توی این شکل یک پیچ کم کشیده شده، اگر 4 تا پیچ اینجا وجود داشته باشه ما میتونیم بیایم یو خودمون رو 7 دهم در نظر بگیریم. در مورد نیمرخ‌های نبشی تکل و دوبل هم مشابه همین چیز که توی قسمت هفتم براتون گفتم، اگر حداقل 4 وسیله اتصال در هر ردیف وجود داشته باشه ما میتونیم یومون رو 8 دهم در نظر بگیریم و اگر در هر ردیف در امتداد نیرو حداقل 3 تا پیچ وجود داشته باشه یو ما برابر با 6 دهم هست که در نهایت توضیح رو در مورد ال من میخواستم خدمتون عرض بکنم در مورد اتصالات جوشی این هست که اگر ال ما توی حالت چهارم رو اگر یک مرتبه دیگه خودتون نگاه بکنید، اگر اون جوشی که ما داریم برقرار میکنیم به صورت متقارن باشه در بالا و پایین، اون طول یکی از ال ها رو باید بیام به عنوان ال در نظر بگیریم و اگر مشابه حالت چهارم به صورت نامتقارن بود باید بیایم طول جوش بالایی رو
به اضافه طول جوش پایینی بکنیم، تقسیم بر 2 بکنیم و در نهایت اون رو به عنوان L توی محاسبات خودمون در نظر بگیریم. نکته مهم دیگه هم که وجود داره، L طول اتصال در امتداد نیرو است که حالا موقعی که سراغ تست ها میریم باید حتما به این نکته هم توجه داشته باشیم که L رو اونجایی در نظر بگیریم که داره نیرو در امتداد اونجا داره وارد میشه. در مورد X بار هم توضیحاتش رو دادیم. R رو هم نکته‌ای که وجود داره نباید از 4 برابر بعد جوش مقدارش کمتر باشه که این رو هم حتما باید توی طراحی سازه های خودمون مد نظر قرار بدیم. و به طور کلی توی ردیف های 1 3 4 5 6 یو ما طبق همون چیزایی که توی اون ردیف ها اومده به دست میاد. اما توی ردیف 2 و 7 و 8 ما باید بیایم ماکسیموم اون رابطه‌ای که توی ردیف دوم و ردیف 7 یا 8 وجود داره رو به عنوان یو در نظر بگیریم. در نهایت توی بند 10 2 3 3 کلیه مطالب که توی محاسبه ای وجود داره و خب خودتون میتونید بخونید رو آورده و یک نکته فوق العاده مهمی که بسیار بسیار زیاد میتونه ازش تست بیاد رو توی این قسمت که دورش کادر قرمز براتون کشیدم مشاهده میکنید. به ما گفته که توی مقاطع باز نظیر مقاطع آی، نبشی، ناودونی و سپری و غیره مقدار ضریب تأخیر بارشی لازم نیست از نسبت سطح مقطع قسمت‌های اتصال یافته به سطح مقطع کل کمتر در نظر گرفته باشد. من این رو براتون اینجا به صورت این رابطه آوردم. یو ما مساوی میشه با ماکسیموم اون چیزی که از جدول 10 2 3 1 به دست آوردیم و اون نسبت سطح مقطع قسمت‌های اتصال یافته به سطح مقطع کل. من اسم این چیزی که این کسری رو که اینجا براتون نوشتم اسمش رو میذارم یو استار. اگر بخوایم توی شکل ها ببینیم که این یو استار چطوری حساب میشه، به عنوان مثال خب این مقطع نبشی یا ناودونی که اینجا مشاهده میکنیم خب یک مقطع باز هست دیگه. ما با استفاده از جدول 10 2 3 1 میایم و یک یوی رو برای اون محاسبه میکنیم با در نظر گرفتن همون ردیف 7 تا 8 و اون ماکسیموم رو از اونجا به دست میاریم. 2 مرتبه اون چیزی رو که ما از اون جدول حساب کردیم باید بیایم با این چیزی یو استاری که اینجا گفته مقایسه بکنیم و بین اونها دوباره ماکسیمومشون رو به عنوان یو در نظر بگیریم. توی صورت به ما گفته سطح مقطع قسمت‌های اتصال یافته به عنوان مثال توی این نبشی ما باید بیایم این بال این نبشی رو به عنوان سطح مقطع قسمت‌های اتصال یافته در نظر بگیریم به سطح مقطع کل تقسیم بکنیم. اگر به عنوان مثال نبشی ما 2 تا بالش با هم مساوی باشه خب بدیهی هست که یو استار ما مقدارش برابر با نیم میشه و اگر با یک مقطع ناودونی سر کار داشته باشیم میایم سطح مقطع جانش رو تقسیم بر سطح مقطع کل میکنیم تا یو استار ما برای این مقطع ناودونی هم به دست بیاد و به طور کلی توی یک جمع‌بندی بخوام خدمتتون عرض بکنم یو ما مقدارش برابر میشه با حالا توی اون حالتهایی که بیشتر مرسوم هست توی همون ردیف دوم برابر هست با ماکسیموم 1 منهای x بار الوم ردیف 7 یا 8 که میریم چک میکنیم و کنترل میکنیم و همینطور این چیزی که پایین صفحه 60 اومده و دورش رو من براتون قرمز کشیدم و با یو استار براتون تعریف کردم. پس یو ما به طور کلی ماکسیموم این سه تا مقدار میشه و اون رو باید بیایم ضرب در آن خودمون توی اتصالات پیچی و آی جی توی اتصالات جوشی بکنیم تا به سطح مقطع مؤثر برسیم و بعد از اون بیایم ضرب در اف یو بکنیم تا اون نیروی مقاوم برای ما به دست بیاد. من سعی کردم کلیه مطالب ریز و تمام نکاتی رو که در مورد یو و ضریب تأخیر برشی وجود داره رو خدمتتون عرض بکنم. امیدوارم مطالب این جلسه براتون مفید بوده باشه. اگر اینطوری هست ممنون میشم که این ویدیو رو هم برای دیگران و دوستانتون ارسال بکنید. مجددا تاکید میکنم که کتاب آقای ویلیام سگوی رو هم حتما دانلودش بکنید. مثالهای خیلی خوب و تصاویر خیلی خوبی توی این کتاب هم اومده که من در ادامه روند جلسات مثل همین جلسه از این کتاب هم استفاده خواهم کرد. ممنون که تا آخر این جلسه با من همراه بودید. ببخشید که مطالبی که مقدار زیاد شد اما خب لازم بود که کلیه اونها رو توی همین جلسه خدمتتون عرض بکنم. تا جلسه آینده شما رو به خدا میسپارم. لینک اون جلسه رو هم همین الان براتون این بالا میذارم، میتونید همین الان اون رو هم مشاهده بفرمایید. خدا نگهدارتون.